یه واقعیت هست که خیلی ها دوست ندارن بشنون. بعضی از بزرگترین شکست‌های زندگی وقتی شروع میشن که همه چیز بد نیست. نه وقتی زندگیت خراب شده، نه وقتی همه چیز از دست رفته، بلکه وقتی زندگیت قابل تحمله. من یه زمانی فکر میکردم بدترین جای زندگی جاییه که همه چیز میریزه. ولی بعدها فهمیدم خطرناکترین جای زندگی جاییه که همه چیز اونقدر بد نیست که تکون بخوری. داستان امروز درباره همین لحظه خطرناکه. لحظه‌ای که آدم باید بین راحت بودن و واقعاً زندگی کردن یکی رو انتخاب کنه. روزگاری در دنیایی که بیشتر آدم‌ها فقط سعی می‌کنند دوام بیاورند، کسانی هم هستند که یک روز تصمیم می‌گیرند واقعاً زندگی کنند. این داستان یکی از همان آدم هاست. داستان کسی که شاید خیلی شبیه من و تو باشد. کسی که یک روز فهمید بعضی تصمیم‌ها می‌توانند تمام مسیر زندگی را عوض کنند. اسمش نوید بود. 36 ساله. نوید مردی بود که از بیرون زندگیش بد به نظر نمی رسید. کار ثابت داشت، درآمد معمولی داشت، زندگی آرامی داشت. اما درونش سکوتی سنگین زندگی می کرد. هر روز صبح قبل از زنگ خوردن آلارم بیدار می شد. چند ثانیه به سقف نگاه می کرد و همیشه یک فکر در ذهنش تکرار می شد. امروز هم همان است. مسیر ثابت، همکارهای ثابت، شوخی‌های تکراری، جلسه‌های بی‌معنی، گزارش‌هایی که هیچ کس واقعاً نمی‌خوند. نوید آدم تنبلی نبود، ولی مدت‌ها بود دیگه هیچی براش هیجان نداشت. تا یه عصر بارونی یه اتفاق کوچیک افتاد. شرکت اعلام کرد تعدیل نیروی احتمالی در 6 ماه آینده. نه قطعی، فقط احتمالی. همه استرس گرفتن، همه شروع کردن غر زدن، همه شروع کردن دنبال مقصر گشتن. ولی برای نوید یه حس عجیب بود. ترس؟ آره. ولی یه چیز دیگه هم بود. یه سوال قدیمی که دوباره زنده شد. اگه مجبور بشم از این زندگی برم بیرون، شاید بد نباشه. اون شب تا 3 صبح بیدار موند. نه برای اینکه شغلش رو از دست میده. برای اینکه فهمید سالهاست خودش رو از دست داده. یه دفتر قدیمی رو پیدا کرد. دفتر هدفهایی که تو 25 سالگی نوشته بود. داخلش نوشته بود میخواهم کاری بسازم که مال خودم باشد. آزادی مالی قبل از 45 سالگی. کار کردن روی چیزی که واقعاً دوست داره و زیر همه اینا یه جمله. نمیخوام فقط زنده بمونم. میخوام زندگی کنم. نوید دفتر رو بست و برای اولین بار بعد از سالها احساس خجالت از خودش کرد. هیچ حرکت بزرگی نکرد. فقط یه کار خیلی ساده انجام داد. رزومه‌اش رو بروز کرد. همین. ولی خیلی وقتها تغییر زندگی از یک قدم خیلی کوچیک شروع می شود. چند هفته بعد شروع کرد برای موقعیت‌های مختلف درخواست فرستادن. بارها رد شد. دوباره تلاش کرد. دوباره رد شد. هر بار یه صدای قدیمی برمیگشت. دیدی تو همون آدم معمولی هستی. تو برای این کارها ساخته نشده ای. ولی این بار نوید عقب نکشید. بعد از 2 ماه تقریباً داشت ول می‌کرد. تا یه شب یه ایمیل اومد. مصاحبه آنلاین، شرکت کوچیک، ریسک بالا. حقوق اول کمتر از الان، ولی مسیر رشد واقعی. این بار ترس واقعی شروع شد. چون حالا دیگه فقط رویا نبود. واقعی شده بود. روز مصاحبه. دستش می‌لرزید، ولی یه جمله تو ذهنش تکرار می‌شد. اگه الان نه، پس کی؟ نوید اون کار رو گرفت. شروع سخت بود. فشار بالا. اشتباه زیاد. شک به خودش. ولی هر روز 1% احساس زنده بودن بیشتر می‌کرد. هیچ کس با اطمینان کامل شروع نمی‌کنه. آدم‌ها با ترس شروع می‌کنن و وسط مسیر قوی میشن. زندگی معمولی معمولاً با تصمیم‌های امن ساخته میشه. ولی زندگی خاص با تصمیم‌هایی ساخته میشه که اولش منطقی به نظر نمیاد. 2 سال بعد زندگی او هنوز کامل و بی‌نقص نشده بود. اما حالا در جایی ایستاده بود که قبلاً فقط از دور نگاه می‌کرد. او حالا پروژه‌هایی را هدایت می‌کرد که زمانی حتی جرأت فکر کردن به آنها را نداشت. درآمدش نسبت به قبل بیشتر شده بود، اما مهمتر از همه
او دیگر احساس گیر افتادن نمی کرد. زندگی هنوز چالش داشت. هنوز روزهای سخت وجود داشت. اما حالا نوید می دانست هر قدمی که برمی دارد، او را به نسخه واقعی تر خودش نزدیکتر می کند. یک شب، وقتی بعد از یک روز کاری طولانی از ساختمان شرکت بیرون آمد، چند لحظه ایستاد. به نور شهر نگاه کرد. و ناگهان متوجه شد او دیگر آن آدمی نیست که فقط روزها را رد می کند. او تبدیل شده به کسی که مسیر خودش را می سازد. حتی اگر آرام، حتی اگر سخت، اما واقعی. و همانجا با اطمینانی که ساعتها نداشت، یک حقیقت را فهمید. بزرگترین شکست زندگی شکست خوردن نیست. بزرگترین شکست این است که از ترس شکست اصلاً وارد بازی نشوی. بعضی فرصتها با هیجان وارد زندگی ما نمی شوند. بعضی فرصتها با ترس وارد می شوند. اما خیلی وقتها همان فرصتهایی که بیشتر از همه ما را می ترسانند، در را به زندگی باز می کنند که همیشه آرزویش را داشتیم. اگر امروز فقط یک تصمیم شجاعانه بگیری، فکر می کنی زندگیت به کدام سمت می رود؟